صحبت من در مورد ارتباط زمین با آسمان هست و اجازه بدین صحبتم رو با تاریخ شروع بکنم، تاریخ اروپا. اروپا تقریبا 1000 سال همونطور که میدونید در یک دوره تاریکی بود و جهل و خرافات و تعصب و بیماری ها و کمبود غذا به شدت در اونجا وجود داشت و تعداد زیادی از مردم روزانه کشته می شدن و از بین می رفتن و در یک دوره برای تجارت اینها به سمت شرق حرکت کردند، به خاورمیانه، مخصوصا به هند و چین، و متوجه شدند که در شرق دور و شرق یک نوع دیگه تفکر حاکم هست، چیزهای دیگه وجود داره که تا حدودی از یونانیان به ارث بردن و تونستن بخشای از این رو به اروپا بیارن و این باعث تغییر فکر اروپایی ها شد و دوره روشنگری در واقع به این ترتیب آغاز شد. من میخوام نقش منجمین رو در اینجا یه مقدار مشخص بازگو بکنم و ببینیم اینها در توسعه علم چه تأثیری داشتن. خب در اون دوره فردی به نام کوپرنیک حرکت سیارات رو در آسمون مطالعه میکرد و سعی میکرد با همون ایده قدیمی که ایده زمین مرکزی بود به دلیل تقدسی که یونانیان به زمین داده بودن، حرکت سیارات و بقیه اجرام رو تحلیل بکنه و در این کار موفق نبود و متوجه شد که اگر جای زمین و خورشید رو با هم عوض بکنه، یعنی خورشید رو اگر در مرکز عالم قرار بده، وقت میتونه حرکت زمین و بقیه اجرام متحرک رو که سیاره مینامیم اینها رو میتونه به خوبی توضیح بده. خب این مسئله در اون دوره اروپا به قدری خطرناک بود از نظر تفتیش عقاید که کوپرنیک ترجیح داد تمامی مطالبش بعد از مرگ منتشر بشه و بعد از اینکه ایشون فوت کرد کتابش چاپ شد، دست اندیشمندان دیگه اروپایی رسید. کسایی مثل جوردانو برونو که نه تنها معتقد بود به مسئله خورشید مرکزی، بلکه تصور میکرد تمامی ستاره های عالم سیاراتی دارن مثل خورشید که دور اون ستاره ها میگردن و میتونه زمین هایی مثل زمین ما در اونجاها وجود داشته باشه و این مسئله منجر شد به محکومیت ایشون به مرگ و همونطور که میدونیم ایشون رو در ایتالیا به مرگ محکوم کردن و سوزاندن. افراد دیگه مثل گالیله هم به همین ترتیب محکوم شدن، با تخفیف حبس خانگی گرفتن و تا آخر عمر در خونه موندن و گالیله بیشتر کارهاشو در منزل در خونه انجام داد تا زمان مرگش. خب این اتفاقات در واقع بعدها دست یک منجم دیگه رسید به نام آقای کپلر. کپلر یک اندیشمند شاخص در زمان خودش بود، یک ریاضدان درجه یک، و برای اولین بار تونست داده های نجومی رو تحلیل بکنه، داده های نجومی که از تیکو براه بهش رسیده بود و تلاش کرد در سیستم خورشید مرکزی حرکت سیارات رو توضیح بده. در واقع وقتی که کپلر این کار انجام داد متوجه شد که سیارات به دور خورشید در چارچوب 3 قانون حرکت میکنه و میتونه با 3 قانون حرکت تمام سیارات رو به دور خورشید توضیح بده که به اینا میگیم قوانین کپلر. حدود 100 سال بعد فرد دیگه به نام نیوتن که معمار فیزیک مدرن یا به اصطلاح فیزیک و معمار علم مدرن هست، از قوانین کپلر استفاده کرد و این قوانین کپلر یکی از ستونهای این بنای بسیار شکوهمند مکانیک کلاسیک شد. و اگر شما این ستونها رو بردارین، مکانیک این در واقع بنا اون در واقع کامل بودن خودش از دست خواهد داد.
و همونطور که میدونیم تمامی علوم دیگه و مهندسی و تمامی پیشرفت‌های بشری بر اساس همین مکانیک نیوتونی یا مکانیک کلاسیک شکل گرفت. اینجا در واقع شما میبینید که اگر شما کوپرنیک رو حذف بکنید و منجمین رو حذف بکنید تا برسه به نیوتن، اگر این افراد رو حذف بکنید، ما در واقع نمیتونستیم به علومی که در زندگی روزمره ما کاربرد داره، از حرکت هواپیما گرفته تا برقی که در منزل استفاده میکنیم، به اینا دست پیدا بکنیم. بنابراین نجوم بخش‌هایی رو از طبیعت رو برای ما آشکار می‌سازه که ارتباط مستقیمی با زندگی ما داره. خب علاوه بر این که در واقع در زندگی ما این تأثیر عمیق دیده شد، در واقع کوپرنیک یک کار دیگه هم کرد که این کار بیشتر در ذهن ما تأثیر گذاشت و اون پایین آوردن جایگاه زمین بود و اینکه زمین یک نقطه ارجح در عالم نیست و مثل بقیه سیارات جایگاهش مثل بقیه سیارات هست و ما به عنوان موجودات هوشمندی که روی زمین زندگی میکنیم میتونیم در واقع قوانین و مکانیزمی که در این عالم هست رو بفهمیم. خب در واقع کوپرنیک کاری که انجام داد، در واقع یک دری رو باز کرد و وقتی که این در باز شد، در پشت این در تصورات قبلی ما جاش عوض کردن، زمین و خورشید جاش عوض شد و زمین در یک جایگاه بسیار سطح پایین تر در عالم، در کل عالم قرار گرفت. خب من اینو میخوام ربطش رو بدم به ادبیات و اینکه به داستان خودم و ببینیم که اینها چقدر میتونن از هم دیگه تأثیر بگیرن. زمانی که من کودک حدودا 5 ساله بودم، در دهه 50 کتاب‌های بسیار زیبایی چاپ میشد توسط کانون فکری کودکان و نوجوانان و یکی از این کتاب‌های عالی، کتاب آلیس در سرزمین عجایب بود و یکی از بستگان من این کتاب ها رو برای من میخوند و زمانی که من با این کتاب آشنا شدم، برای من یک در ذهن من یک اتفاق بسیار عجیبی رخ داد. اینکه شما میتونید به یک سری درهای ناشناخته برسید، در رو باز بکنید و سرتون رو بیارین در داخل اون عالم جدید و ببینید که تمامی رفتارها و تمامی سازوکارهایی که در اون عالم جدید هست با اون عالمی که توش هستید کاملا متفاوته. خب این در ذهن یک کودک 5 ساله میتونه یک جرقه ایجاد بکنه و این همزمان بود با علاقه من به نگاه کردن به آسمون توسط دوربین. در اون موقع شبهای در شهرها نسبتا تاریک بود، میتونستیم آسمون رو نگاه کنیم و من با دوربین ستاره ها رو نگاه میکردم و این دوتا اتفاق تقریبا همزمان رخ دادن، یعنی که داستان آلیس در سرزمین عجایب و نگاه کردم به ستاره ها و این برای من این سوال پیش اومد که پشت در واقع این ستاره ها هم یک دری هست و ناشناختهایی هست که احتمالا اگر باز بکنیم به یک دنیای جدیدی میرسیم و این در واقع این اتفاق چارچوب اصلی زندگی حرفه من رو تشکیل داد و من اومدم در نجوم فعالیت کردم. خب حالا من میخوام یکی از این درهای ناشناخته رو که اخیراً این در رو شناسایی کردیم و باید این در رو باز بکنیم رو خدمتتون معرفی بکنم و اون کشف در واقع اولین سیاره فراخورشیدی هست. سیاره فراخورشیدی سیاراتی هستند که در خارج از منظومه شمسی هستند، دور ستاره‌های دیگه می‌گردن. چیزی که برونو پیش بینی کرده بود و در سال 1995 برای اولین بار این سیاره فراخورشیدی توسط 2 منجم کشف شد و به خاطر این جایزه نوبل به این 2 نفر، جایزه نوبل فیزیک به این 2 نفر دادند.
بعد از اون سال گروه های زیادی شروع کردن به فعالیت و چندین هزار سیاره به این ترتیب پیدا شد. خب من به واسطه فعالیتی که در فیزیک انجام میدادم روی همگرایی گرانشی که یکی از نتایج نسبیت عام هست که پدیده‌ای هست که باعث خم شدن نور در حین گذر از اجرام رخ میده و اجرام میتونن به صورت یک عدسی عمل بکنن. در سال 2008 توسط یک گروه بین‌المللی دعوت شدم برای استفاده از این تکنیک برای مشاهده سیارات فراخورشیدی. ما در واقع کاری که انجام میدیم اینه که میلیون ها ستاره رو در مرکز کهکشان رصد میکنیم، رصدی که در حال حاضر به دلیل بیماری کرونا از نزدیک انجام نمیگیره بلکه به صورت ریموت انجام میشه. تلسکوپ به صورت روبوتیک است و هر کدوم از ما حدود 20 روز در سال با کامپیوترمون وصل میشیم به تلسکوپ و حدود 14 ساعت در روز با یک تلسکوپی در نیمکره جنوبی واقع در شیلی رصد میکنیم و بعد در ادامه به تحلیل این داده ها میپردازیم. چیزی که ما با دنبالش هستیم اینه که فرض بکنیم که این ناظری هست، ما اینجا هستیم، داریم به یک ستاره در اینجا نگاه میکنیم و بعد یک سری اجرام که شامل خورشید و ستاره های اطرافش هست از راستای دید ما رد میشه. این شبیه یک عدسی عمل میکنه، باعث میشه که نوری که از این ستاره پس زمینه به ما میرسه همگرا بشه مثل یک عدسی و در نتیجه چیزی که ما اینجا ثبت میکنیم میتونیم نشانه های اون سیارات رو که به دور اون ستاره میگردن رو بفهمیم و به این ترتیب نزدیک حدوداً 40-50 تا سیاره توی این مدت تونستیم شناسایی بکنیم. خب این سیارات در فواصل مختلف از ستاره مادر قرار دارن و ما دنبال سیاراتی هستیم که نه به اندازه کافی نزدیک به ستاره مادر باشن که در این صورت کاملا گداخته میشن و نه اونقدر دور که کاملا یخ بزنن. در فاصله مناسب از ستاره مادر این سیاره میتونه زیست پذیر باشه، به این معنی که آب میتونه به صورت مایع در این سیارات وجود داشته باشه و هدف در واقع نهایی جماعتی که تو این زمینه کار میکنن اینه که وجود حیات رو در بقیه سیارات نشون بدن. وجود حیات در بقیه سیارات با استفاده از تکنیک نور انجام میشه، یعنی که نور وقتی از جو سیاره رد میشه عناصری که حیات توش در واقع نشانه حیات هستن میتونن روی نور تأثیر بذارن و ما میتونیم این اثرات رو ببینیم. مثل فرض بکنید که شما اگر یک لیوان رو با چای پر بکنید رنگش قرمز میشه برای اینکه بقیه نورها رو جذب میکنه و فقط قرمز رو اجازه عبور میده و بنابراین متوجه میشین که اینجا یک شما داخل لیوان چای دارید و همین ترتیب هم میشه در واقع به وجود حیات به این ترتیب پیمون. در سالهای پیش رو میتونم با اطمینان بگم که این جماعت که بهش میگن اختر زیست شناس یعنی منجم و زیست شناس روزی این در رو باز خواهند کرد و حیات رو، وجود حیات رو در بقیه عالم اعلام خواهند کرد و اعلام خواهند کرد که ما در عالم تنها نیستیم و اگر شما یک مورد رو نشون بدین میتونیم بگیم که عالمی که از میلیارد ستاره و سیاره درست شده در بقیه جام حیات هست و حیات فقط مختص زمین نیست. خب در اون روز مثل یک شوکی خواهد بود برای جامعه انسانی در روی این کره خاکی. عده‌ای خواهند گفت که خب ما در عالم تنها نیستیم و عده‌ای شاید اینطوری تصور بکنن که خب اگر ما زمین رو خراب کردیم که تا الان این کار رو انجام دادیم اشکال نداره، اگر زمین خراب شد سوار یک فضاپیما میشیم و میریم در فاصله ده‌ها و صدها سال نوریمون طرفتر به یک سیاره جدید مهاجرت میکنیم. ولی باید یک خبر بد رو خدمتون بگم و اون اینه که اون چیزی که داستان‌های علمی تخیلی در واقع توصیف میکنن کاملا تخیلی هست
و امکان حرکت ما در فضای بین سیارات وجود نداره. شبیه مورچه‌هایی هستیم که یک جزیره رو در اون طرف اقیانوس می‌بینیم و امکان حرکت برای ما حداقل در هزاره پیش رو وجود نداره. پس اتفاقی که به نظر من در برای بشریت رخ خواهد داد اینه که ما متوجه خواهیم شد که در عالم تنها نیستیم، ولی به یک تنهایی هم خواهیم رسید. یعنی خواهیم فهمید که محدود و محصور هستیم در روی این سطح زمین و یک خودآگاهی جدیدی ممکنه برای ما اتفاق بیفته که همه ما در واقع شهرونده این کره خاکی هستیم. اینطوری نیست که اگه کسی یک جایی یک خرابکاری بکنه در سطح زمین اثرش به من نمیرسه، اگر کسی یک بیماری درست بکنه اثرش به من نمیرسه، اگر کسی آلودگی در یک جای کره زمین ایجاد بکنه کره زمین دچار مشکل نمیشه. همه ما در روی این کره خاکی داریم زندگی میکنیم و متاسفانه محصور هستیم و محدود هستیم به این کره خاکی. پس همه کره خاکی، همه اقیانوسا، همه قاره ها از قطب شمال تا جنوب استوا، همشون همه جا خونه ما هست. و این پارتیشن بندی هایی هم که ما برای خودمون درست کردیم واقعا یه پارتیشن بندی کاملا مصنوعی هست. این در واقع خودآگاهی شاید منجر بشه به این که یک نوع دیگه ای در روی زمین زندگی بکنیم، نحوه زندگی کردن اون رو در سطح زمین عوض بکنیم. و من مطمئنم در واقع این کشف در تمامی از صنف هایی که مردم دارن کار میکنن در زمین های مختلف تأثیر خواهد گذاشت. و اینکه تأثیر این در رشته شما و در صنف شما چه خواهد بود، این رو من میسپارم به تخیل شما. ولی مطمئنم علاوه بر تحولات عمیق فکری، یک تحول عمیق تکنولوژی و زیست شناسی هم این کشف به وجود خواهد آورد که این در واقع شاید خارج از تخیل من هست و این رو باید بسپاریم به آینده. خیلی ممنون که توجه فرمودین. متشکرم.